که در خانه خودش در یک از اتاقهاش قبری برای خودش افکاری کرده بود. قبر شب که نماز وترش میخونده و دعاش میکرده و گریه میکرده، میرفته داخل الحد میخوابیده. وقتی میخوابیده داخل الحد به خودش میگفته تو تمام شد، پرونده تمام شد، عمر تمام شد. بعد خواهش میکرد، التماس میکرد تو الحد خدایا یک بار دیگه به من فرصت بده، منو برمیگردون به دنیا تا عمل صالح انجام بدم. خب بیا همین داخل در رو ببند که حواسم پرت میکنه. بعد میگفت خدایا یک بار دیگه منو زنده بکن. حالا زنده است و تو قبر خوابیده، تا برمیگردم به دنیا جبران بکنم، عمل صالح انجام بدم. بعد بلند میشد میگفت خدا دعای منو مستجاب کرده. سر و کله‌شو میتکن، لباسشو میتکن. حالا چقدر استعداد داره، چقدر نشیطه، چقدر علاقه داره. یک بار دیگه خدا بهش فرصت داده. اللهم انا نسألك حسن الخاتمه و نعوذ بك من سوء الخاتمه و نسألك الفوز بالجنه و النجات من النار. حسن الخاتمه کی نصیب انسان میشه؟ زمانی که انسان در مسیر خدا حرکت بکنه. و سوء الخاتمه کی نصیب انسان میشه؟ زمانی که انسان در مسیر غیر خدا حرکت بکنه. در حال شراب خوردن یکی بمیره خوبه، یا در حال نماز خواندن و طواف کردن در خانه خدا با دهان روزه بمیری خوبه، یا با دهان نجس و مشروبی در حالی که سکرانی و در حال اون زدن. همین اخیراً همین روزنامه ها چاپ کردن که فلان خواننده در مهرجانی بوده، در وقت سحر عود میزده، در حال عود زدن، در حالی که دستاش عود میزده، ساعت 3 بعد از نصف شب وقت سحر، همون وقتی که خداوند آسمان دنیا نازل میشه میگه هل من مستغفر فاغفر له، عود میزده همونجا یک دفعه به پهلو میشه. سبحان الله. یبعث الرجل یوم القیامة علی ما مات علیه. یه نفر مست تو ماشین سواره با سرعت تمام حرکت میکنه، موزیک هم گذاشته، همونجا تصادف میکنه میمیره. یبعث الرجل یوم القیامة علی ما مات علیه او کما قال صلی الله علیه و سلم. یه نفر عود میزنه، یه نفر مسته، یه نفر در حال متلبس به معصیت میمیره، یک نفر هم وضو میگیره، یک رکعت میخونه. سر به حسن الخاتمه خیلی مهمه. برای کسی حسن الخاتمه نصیب میشه که این شخص چه خواهر چه برادر در مسیر خدا حرکت بکنه. پس برادرای بزرگوار و خواهرای بزرگوار و محترمی که وقتتون دادید امشب، عجله نکنید. نگی هوا گرمه، هوا اصلا گرم نیست. نگی راهمون دوره، اصلا راه دور نیست. یکی از دوستان زنگ زد ساعت چند شروع میشه؟ گفتم ساعت 10. گفت شرمنده نمیرسم، بازار ساعت 11 تعطیل میشه. بازار ساعت 11 تعطیل میشه. یعنی اگه شما صبر میکنی من میرسم، بازارم تعطیل میکنم میام، با شما برات صبر میکنم. ولی نمیدونم ما صبر میکنیم ولی ملک الموت و اسرائیل برات صبر میکنه.